این آبانباری سلبور است. مساحت 310 گکتار را تشکیل می‌دهد. غنجایش آب در این آبانبار به قدر 27 میلیون کوب میباشد. از همین جا 2500 گکتار زمین‌های کشاورزی باید آبیاری شوند. نیمه دوم ماه سپتامبر دوره کشتی تیرماهی میباشد. متاسفانه در آبانبار چنانه که میبینید آب نیست. این زمین های آبی از آبانباری سلبور آبیاری میگردند. کشاورزان برای کشتی تیرماهی این زمین را آماده کرده انتظار آب میباشند. در خواجگی دهقانی به نام حلیموف سیدخان وقتی آبمانی زمین کشتی تکراری است. در مساحت 8 گکتار نیالهای پخته تشنمانده خواجگی دهقانی به نام سفر بابا تبریکی را برای خواجگی به ما گفت اگر این شب و روز این زمین آبیاری کرده شود حاصل بلند پخته گرفتن امکان دارد. به همین مانند در این منطقه 50 گکتار زمین ها آب طلب میباشند. در دهه استقلال این شبکه آبیاری است. طبق اطلاع متخصصان با واسطه این شبکه در صورت سر دادن آب آبیاری زمین ها امکان دارد. پختمون از 4 آگوست او افشه دیده نیست. هم کانال پول نکوکای او حوزه نیست میگن هم احوالمون باغ. دیم حاصل اینا پول نکوکای رسخود ما دیگه کیمیتا نمیتای پول حاصل نیست. سبزی کردیم جوگوری کردیم نه همش کوک نمیشه. طبق اطلاع اگنتی بهداشت زمین و آبیاری در ناحیه واسه به گفت جمعه‌خان ظریف امسال آبانبار سلبور به قدر 32 میلیون کوب با آب پر کردند. سبب پیش از مهلت تمام شدن آب حوض را رهبریت این مؤسسه در از معیار زیاد استفاده نمودن آب از جانب خواجگیداران شهر دادند. با وجود نامساعد آمدن اقلیم اگنتی بهداشت زمین و آبیاری در این موسم در پی دریافت چاره‌های فوری تامین آب پالایشی به کشاورزان میباشند. امسال سپری گردید. یگانه خواهش خواجگیداران این است که اداره‌های مسئول کمبودی امسال را به نوبت گرفته آن را سال آینده اصلاح نمایند و سلبور را سریع وقت با آب تامین نمایند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.